خب فانکشنی که میخوانیم دوستا یکی IPMT است، یکی PMT است، یکی PB است. این رو به این شکل میخوانیم. میگم ما رفتیم فرض یک موتر خریدیم و این موتر قیمتش $12,000 بوده. ما 2,000 از پرداخت کردیم و 10,000 از هم مانده. او گفته که شما میره در مدت 10 ماه برای ما پرداخت کنید. در مدت 10 ماه که پرداخت شود یک فایده هر سرش میگیره، مثلا 5% میگه که ما فایده میگیریم از شما. اینالی ما باید پیدا کنم همین 5% که نا فایده میگیره ما در ماه اول چند بدیم، چون 10 ماه دیگه فایده پرداخت شود. درست همین 10,000 یعنی که در یک ماه اول 2 3 همینطور به ترتیب تا 10 ماه. من اینجا یک عددم نوشته میکنم آسان تر شد. چند؟ 10 ماه. میگم که این میره وقتی شما پرداخت میکنین در ماه اول چقدر بدیم؟ 1,000 خو از پولش میدم تو معلوم داره. فرض میگه که در 10 ماه یعنی که تقسیم 10 میکنه دیگه، هر چندی که رسید. درسته؟ اونجا 10,000 است، فکر کنم 1,000 میرسه. من همین گرفتم که ثابت باشه براتون فهمیده شد. اینالی چقدر فایده، یعنی 5% فایده دو چقدر میشه؟ شما خب اگر این رقم حساب بکنید 5% فایده در پیدا میتونید دیگه. 5% از چند میشه؟ در کالکولیتور هم شما بودین حساب بگیرید مطمئنا چی میکنین؟ پیدا میتونید. سعی کنید که ما 5% فایده شد. میگین فرض 0.5 ضرب چند؟ 10,000 چند میشه؟ 500 میشه. 500 اما فایده یک ماه اولش میشه. در ماه اول شما 1,000 پرداخت کردین چندش میمونه؟ 9,000. خود در ماه دوم باز از فایده 9,000 باید حساب شود. در ماه سوم باز فایده 8,000 باید حساب شود. تا بالاخره هم رفته در ماه آخر فایده 1,000 باید حساب شود. صحیح شد؟ یکی به این شکل پرداخت میکنین، یکی به شکل PMT که ثابت است دیگه. من میرم که اول به این شکل پیدا کنم، نوشته میکنم IPMT قوس باز. یعنی اینجا فرمول براتون توضیح میده که شما چرا تایپ کنید. ریت یعنی همون فایدهش، کاما پرمنت یعنی همون ماهی که شما پرداخت میکنید. نمبر پیرید یا مدت که شما میگفتید، کاما پیمنت ولیو یا مقدار پولی که شما پرداخت میکنید. چرا میزن؟ میگه $500 شما باید چه بیتن برش؟ در ماه اول فایده بدید. یعنی فایده 10,000 افغانی هم اینقدر است. صحیح است؟ اینالی ماه دیگه باید از 1,000 کم شد از فایده 9,000 بیتن بیاد. فکر کنیم مساوی رو میزنیم، میگه که IPMT قوس باز ریت چند؟ 500 کاما پرمنت مثلا اینی ماه دوم کاما نمبر آف پیریود. باز ما سر امضا کلیک کردیم دیگه، نه دیگه کدام چیز دیگه تایپ نکردیم. اما از اینی که 2 است خودش میفهمه که ولی ماه دوم شده. 460.25 دلار باید پرداخت کنید. در ماه چندم؟ در ماه دوم. ماه سوم، ماه چهارم، ماه پنجم تا ماه دهم شما پرداخت میکنید. اگر بخوای یک دفعه اینا رو پیدا کنید دوستان، من یک روش یاد میدم. نوشته میکنم IPMT قوس باز ریت را تایپ کنید 5% کاما پرمنت اینجا کلیک کن کاما نمبر آف پیریود را تایپ کن 10 ماه پیمنت ولیو را تایپ کن 10,000 دلار. یادی را پایین بکش. اینه در ماه دوم اینقدر، ماه سوم اینقدر، ماه چهارم اینقدر، ماه پنجم اینقدر، ماه ششم اینقدر تا بالاخره در ماه دهم شما 1,061 اون قدر پرداخت میکنید. که اگر ما این رو جمع بکنیم به نظر شما چقدر میشه؟ خیلی میشه. 2,950.46 دلار تنها فایدهش میشه. جمع 10,000 کنیم چند میشه؟ 12,950 چند. اینو یک وقت است که ثابت پرداخت میکنید. ثابت یعنی رقم است. میگه PMT قوس باز ریت چه انتخاب کن. میگه 5% کاما نمبر آف پیریود در مدت چند؟ 10 پیمنت ولیوش 10,000. اینجا دیگه پرمنت نام است، یعنی ما در کدام ما پرداخت میکنیم اصلا مهم نیست، چرا که در چقدر شما پرداخت کنید ثابت است. درسته؟ اینا نشر بزن. میگه در ماه اول هم شما باید 1,295.5 دلار برش پرداخت کنید. یعنی 1,000 رو پول هم گرفته دیگه. درسته؟ او پولی باید پرداخت کنید 1,000 پولش و یعنی قدر دیگه فایدهش تا ماه آخر به شکل است. ببین یک رقم این رقم ما جمع بکنم چند میشه؟ 12,950.46. این هم 12,950.46. کدام فرق کرده؟ نه، ولی ایش به شکل مرکب پرداخت شد، اونش به شکل ثابت پرداخت شد. فهمیده شد؟
پی وی کدام کاری خاصی نمیکنه، من مطمئن اصلا استفاده خوبی نداره، ولی پی وی را شما میتونید این یک جای استفاده کنید. یک وقت سرمایه اصلی یادتان رفته، چه وقت یاد ما میره؟ زمانی که مثلا من 10 ماه برم هر ماه دیگه اینقدری پول ببرم داشو داو که بردم خلاص شد، میگم من خیلی پول تول کردم برای مثلا 12000 چند برش تول کردم، پول از چند بود به یادم رفته، یا از ما یاد ما نره، از اون نفر یادش میره، او خبر نداره که تو کی هستی چه پول چه گرفتین. باز میتونی با پی وی چی کنی پیدا کنی. ریت چند بوده؟ 5% کامل. مدتش اینی قدر. پی ام چی یعنی پی ام چی شما در ماه این قدری پرداخت میکنید. میگه شما $10,000 باید چی میکنید پرداخت کنید. یک فانکشن دیگه هم داریم، او فانکشن اف وی است. اف وی رو در کجا استفاده میکنید؟ مثلا شما یک پول مانده، یک مقدار پول 1,50,000 افغانی در بانک مانده، درسته؟ میگن من تا 8 سال از بانک نمیگیرم، تا 8 سال 8 ضرب 12 کنید هر چقدر ماهی شد دیگه، درسته؟ باز اینا میگن ما 2% برای تو خیلی چی میدیم؟ سود میدیم. خب اینا ما بعد از امی 8 سال چقدر پول بگیرم؟ یعنی پول خود 1,50,000 او رو هم بگیرم، چقدر فایده دیگه سرش باید بیاید؟ او رو توسط اف شما پیدا میکنید. میگه که ریتش چند بوده؟ 2% کامل. نمبر دینی مدت اینی که سال حساب میشه، اینی که اینجا داشتیم اتومات خودش ماه حساب میشه، چون با آی پی ام تی و پی ام تی بود، این با اف وی است، این خودش بر اساس سال حساب میکنه. باز میگه کامل خیلی پی ام تی چقدر ما پول مانده بودیم اینی قدر. میگه شما بعد از 8 سال 1,287,445.36 افغانی باید بگیرید. این یک بسیار فایده ای کلام. فهم دلیره؟